سلام دوستای عزیز، خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امروز برای نهار تصمیم گرفتم آش درست کنم. حالا هوای شهر ما شده مثل زمانی که زمستون بود. اینقدر یعنی سرد شده، دما به شدت اومده پایین. از دیرو بعد از ظهر تا فکر کنم یه 2-3 ساعت بارندگی شدید بود. بارندگی که شد بعدش دما خیلی افت پیدا کرد. امروز هم همچنان هوا ابری و سرده و تصمیم گرفتم توی هوای سرد یه آش درست بکنیم. آخرین باری که ما آش رشته خوردیم خونه خواهرم بود، تو ویدیوها دیدید و امروز هم دوباره دیدم توی هوا واقعا میچسبه که آش درست کنیم و بخوریم. نخالی بیا شاید دیروز گذاشته خیس خورده بود، صبحم گذاشتم پخت، زیاد درست کردم، بنزه یه بستم بمونه که حالا یه دفعه دیگه اگه دوباره خواستیم درست بکنیم نخالی بیاش دیگه آماده باشه. اسفناج هم دیروز از فروشگاه خریدم، آوردم بیشترش خورد کردم، یه مقدار کمش اینجا مونده اونم خورد کنم و بریزم داخل آشمون که اینا آماده بشه، حالا تا مراحل بعدیش هم انجام بدیم. این از قابلمه آشمون که آبو تازه ریختم داخلش. البته آب نخل و بیا بود ولی خب کم بود. آب جوش یه مقداری بهش اضافه کردم، دوباره حالا باید جوش بیاد چون سبزی رو بهش اضافه کردم. عدس هم ریختم که با سبزیمون بپزه. اینجا هم نخل و بیا اضافه مونه، گذاشتم اون یکم خنک شه که بذارم توی فریزر. یه مقدار دیگه اسفناج هم اینجا مونده که اینم خورد کنم و دیگه بریزم داخل آشمون پر سبزی بشه، چون اسفناج دیدید وقتی که میپزه آب میشه دیگه، چیزی ازش باقی نمیمونه. با دستگاه خورد نکردم که خیلی بخواد ریز بشه، اما با چاقوی 2 تا برش بزنم دیگه آماده است. آش رشته با برگ چغندر هم خیلی خوشمزه میشه. اتفاقا الان فصلشه، چغندرها رشد کردن تو شهر ما هم زیاده، اطراف زمینای کشاورزی چغندر زیاد کاشتن. حالا اگه بتونم برم ببینم، حالا اگه کسی سر زمینش باشه ازشون بتونم یه مقدار بگیرم بیارم خورد کنم بذارم توی فریزر، چون تو فروشگاه من ندیدم برگ چغندر بیارم بفروشن. اینا خودشون از برگ چغندر استفاده نمیکنن، ظاهرا میریزن میره، فقط از خود چغندر استفاده میکنن. قرار امروز تو آشمون از اون پیازداغ آماده‌ام که تو ویدیوی قبلی نشونتون دادم تو فروشگاه لیدر و هوفرداش خریدیم، از اونا به آشمون اضافه بکنیم. خب این دیگه کافیه، زیادم ریزش نمیکنم. علاقش هم بریزیم تو آش و بریم سراغ پیازداغ. یه دونه پیاز بزرگ و یه دونه سیر بزرگ اینجا رنده کردم، گذاشتم سرخ بشه. بعد از این پیاز آماده هم الان از 1-2 قاشق میریزم داخل آشمون. حالا اونی هم که درست کردم یه مقدارشو دوباره تو آش میریزم، الباقیش هم بمونه برای روی آش که حالا خواستیم موقع خوردن به خودیم میریزیم. بسته‌بندی این پیازداغه این شکلیه. البته این واسه فروشگاه هوفر این مدلی عکس روش، واسه فروشگاه لیدر این عکس ساندویچ روش فرق میکنه. حالا وقت دوستان میخوایم بگیرین حالا شکلشون فرق میکنه فروشگاه ها، ولی بسته‌بندیش تقریبا میشه گفت همین فرمیه. اینم پیاز داخلشه میبینید. حالا من یه بار میخوام اگه بشه یه مقدار از این پیازه رو با آسیا پودرش کنم، پودر پیاز باش درست کنم. حالا تست میکنم، اگه خوب شد تو ویدیوهای بعدی بهتون میگم که میشه باش پودر پیازم درست بکنه. حالا یه مقدارش رو بریزم داخل آش هرچی پیازش بیشتر باشه خوشمزه تره. خب داره جوش میاد. به به، واقعا تو این هوا الان میچسبه این آش. توقشا تو فروشگاه یه سری بسته‌بندی‌های رشته دیدم ولی ویدیو نگرفتم. حالا این دفعه اگر رفتم ویدیو میگیرم. فکر کنم تو فروشگاه لیدر رو من تا حالا ندیده بودم. 4 تا بسته‌های کوچولو بود ولی به هم چسبیده بودن. دقیقا شکل رشته آش بود ولی رو عکسش نشون میداد وقتی پخته میشه یه مقدار پهنه، نازک و پهنه. حالا نمیدونم اون به درد رشته آش بخوره، مثلا تو آشمون استفاده بکنیم یا نه. دقیقا خود رشته آش بود. من چون رشته آش رو از فروشگاه افغان یا ایرانی میریم میخریم، حالا همیشه 2 تا 3 تا بسته میخرم که داشته باشه. از تو این فروشگاه اینجا من تا حالا از این سبک رشته ها نگرفتم استفاده بکنم. باید یه بار بگیریم تست کنیم، اگه خوب باشه حالا مثلا دیگه آدم اینجا نزدیکش هست، راحت هر وقت بخواد میتونه بره بگیره.
و اینکه برای آشم حالا این دفعه من اگه بشه تو فروشگاه‌های ایرانی و افغان برم سبزی آش خشک شده بخرم، این بسته‌بندی‌ها. تا حالا من استفاده نکردم سبزی خشکشو، همیشه اسفناج یا حالا اگه جعفری گیشنیزم بوده تازه گرفتم خرد کردم ریختم. حالا گفتم این دفعه خشکشم بگیرم، قاطی این اسفناج که تو آشمون داریم می‌ریزیم، حالا یه مقدار سبزی خشک آشمون هم بریزیم، فکر کنم طعمش خیلی بهتر بشه. حالا دوستان اگه گرفتن تا حالا تست کردید خشک شده سبزی آشو، بگید مثل تازهش خوب هست، ارزش داره بگیریم بپزیم استفاده بکنیم یا نه. آب آشمون هم جوش اومد و مواظب باشیم سر نره. تقریبا 10 دقیقه این سبزی و عدسش بپزه دیگه آماده است. رشته‌ش هم بریزیم و خاموش کنیم بذاریم کنار. ساعت نزدیک 12، بچه‌ها همچنان خوابن، در تعطیلات تابستونیشون به سر میبرن. چشم به هم بزنین تقریبا 1.5 دیگه دارن، تعطیلات تابستونشون تموم میشه، دوباره مدارس باز میشه. بریم با هم دیگه یه نمایی از بیرون رو نشونتون بدم ببینید چه حال هوایی بیرون، قشنگ خود زمستونه. ببینید هوا رو، آسمون نگاه چه ابرای سیاهی دارم میاد، یکم بادم میاد، اونجا درختا دارن تکون میخورن معلومه. حالا مردم تو شهر بیان ردچم برن معلومه اکثرا لباسای گرم پوشیدن. اون خانم‌ها اون با دوچرخه لباس آستینان، نگاه موتوری با کاپشن بود. مردم مجبورن دوباره لباسای زمستونیشون رو در بیارن. این هوای اروپا مخصوصا حالا اتریش که ما هستیم، من اطلاع دقیقی دارم، همیشه همین جوری بوده. 2 روز گرمه، قشنگ آدم گرما کلافه میشه، بعد یه دفعه سرد میشه خود زمستون. حالا نمیدونم خوبه یا بده. آشو گذاشتیم آماده بشه. تو این فاصله یه چند تا خورده کاری دیگه دارم انجام بدم. این مجسمه رو قبلا نشونتون داده بودم، گفتم میخوام تمیزش بکنم. امروز وقتشه که تمیز بکنیم اینا. از چت جی پی تی پرسیدم که اینا از چه موادی استفاده بکنم برای تمیزکاریش که خوب باشه و قشنگ براق بشه. چند تا روش رو بهم گفت. یکی از اونا یه قاشق آرد، یه قاشق نمک، چند تا قطره سرکه سفید. حالا سرکه سفید رو به میزانی باید حالا چشمی بریزید که اون موادتون حالت خمیری بشه. بعد اونو بمالید روی سطح حالا این مجسمه برنزیتون 10 تا 15 دقیقه بذارید بمونه. بعد با یه دستمال نرم حالا روش رو تمیز کنید و پاک کنید. بعد میتونید با ولرم هم اینو بشورید تمیزش بکنید. و یه چیز دیگه این که گفتش که اول یه قسمتیشو تست بکنید. حالا ممکنه یه وقت میبینی برعکس عمل میکنه. منم به خاطر همین گفتم وقتی مواد رو درست کردم این قسمت گوشه پایینش حالا زیاد دیدم نداره، یه کوچولو اول اینجا تست میکنم ببینم جواب میده یا نه، یا حالا یه وقت تغییر رنگ دیگه ای داد کل حالا مجسمه خراب نشه. هوا رو ببینید 5 دقیقه نشد من نشونتون دادم ابری بود و یکم باد میومد و سرده، الان دوباره آفتاب شد و گرم. اصلا هیچ چیز هوایی اینجا معلوم نیست به چه صورته. یه دقیقه تابستونه یه دقیقه زمستونه. مجسمه رو زین بالاشو باز کردیم، زیرش ببینید چقدر براق‌تره. حالا داروش میگه بدون زینش قشنگتره. نگاه کنید اینجوری، این بدون زینه، من میگم با خود زینه قشنگتره. اینجوری میشه با خود زین. حالا تو کامنت ها بنویسید این با زین قشنگتره یا بدون زین. خب این محلولمون هم ما درست کردیم، ببینید به این صورت قشنگ خمیری شد. سرکه هم به نظرم حالا اینجوری که من اندازه‌ش رو ریختم به اندازه همون نمک و آردتون باشه، یعنی تقریبا یه قاشق باشه. اونم بخوای قطره‌ای بریزی اصلا خیلی کم میشد، این حالت خمیری نمیشد. من اون بنزی یه قاشق سرکه سفید ریختم. حالا یه ذره این گوشه‌شو با گوش باکن آوردم، من میزنم میذاریم میمونه ببینیم نتیجه چی میشه. اگه اوکی بود همه چی کل قسمت ها رو میزنیم. دوستان آشمو آماده شد، من کشیدم اینجا تو ظرف جای همتون خودی. پیاز داغشو با اون نعنا داغش هم کلا همه ریختم، حالا کلی هم داخل آشمو ریختم. فقط کشکو همینجوری آوردم داخل آش نمیریزم چون ستایش نمیخوره. خودم دیگه گفتم قاطیش نکنم، حالا هر کی خواست بر خودش بریزه. حالا ظرفارم چیدم، بچه‌ها بیان بشینیم غذامونو بخوریم. این مجسمه هرم ببینید شستم، بذار یه جوری بگیرم تو نور قشنگ معلوم باشه، یعنی اینجا میذارم که باز بهتر معلوم شه. حالا زینشو بستیم فعلا، با زینش به نظرم خیلی قشنگ تره. ببرم بذارم بغل بقیه مجسم ها.
امروز دوستان قراره با هم دیگه تخم بو بدیم. معمولا همه تخمه تو خونه ها بو میدن، ولی خب توی مایتابه حالا تف میدن، نمک و لیمو، حالا یه هر چیز دیگه که دوست دارن بهش میزنن، یا خیلی اصلا آمادش از بیرون میخرن. ما هم اینجا همیشه این بسته بندی از فروشگاه ترکای یا حالا بعضی وقتا از فروشگاه افغان یا ایرانی پیدا میکردیم. بسته‌های خیلی کوچیک، معمولا اونو که تو اروپا هستن میدونن کدوما رو میگم. قیمتش هم 1 یورو به بالا بود. یعنی اون بسته‌ای که ما می‌خریدیم اندازش فکر کنم از این ظرفی که من الان پر کردم کمتره حجم تخمش، و اینکه ریز و درشت داره. بعضیش خیلی نمکشون زیاده یا طعمشو دوست نداریم، و طعم گلپری هم که توشون اصلا وجود نداره. چند سریه ما الان تخمه خام خریدیم، خودمون تو خونه با دستگاه داریم بو میدیم. تو مایتابه هم نه، قبلا چند بار تو مایتابه تف داده بودیم، باز یا جالب در نمیومد. الان تفاوت جدیدی که داریم میزنیم توی این دستگاه ایرفرایر سرخ‌کن بدون روغن، توی اون داریم تخمه رو بو میدیم. اولین مرحله اینه که خود تخمه خامو میریزیم تو دستگاه، روشن میکنیم حالا به مدت 7-8-10 دقیقه، ولی بازم تایم دقیقش رو نمیتونم الان بهتون بگم. ممکنه نوع تخمه ها با هم دیگه فرق بکنه. هر چند دقیقه یه بار در دستگاه رو باز کنید، تست کنید ببینید مغز تخمتون خامه یا اینکه پخته شده و موقع دیگه حالا اضافه کردن نمک و چیزای دیگه بهش هستش. حالا اینو الان ما میریزیم تو دستگاه روشن میکنیم. من میخوام با طعم گلپر درست بکنم، البته لیمو هم بهش میزنم. با گلپر خیلی خوشمزه تر میشه. توی دستگاهمون یه دونه از این صفحه‌های توری مانند داره، اینو در میاریم. کاغذ هم نمیذارم کفش، برای اینکه اون خود کاغذم هی جمع میشه، تخمه میره زیرش گیر میکنه، هی بعد اونو جابجا بکنی. تو خود کفش باشه خیلی بهتره. ببینید ریختم داخل دستگاه، حالا میذاریم داخل رو روشنش میکنیم. این دستگاه ما تا 230 درجه دماش میره بالا، ولی بقیه دستگاه تا اونجا که من میدونم تا 200. دستگاه قبلی خودمونه تا 200 بود. یه دونه لیمو هم آوردم اینجا، الان آبشو بگیریم. لیمو تازه من آبشو میریزم. حالا آب لیمو هم هر کی داشته باشه میتونید داخلش بریزید. مثلا میتونید بدون آب لیمو و گلپر هم باشه، همون نمک و آب خالی اضافه بکنید. ولی خب ما برای اینکه طعمش خوشمزه تر بشه از آب لیمو استفاده میکنیم. حالا یه سر بذاریم یه تخمه ببینیم در چه وضعیتی. هر چند دقیقه یه بار که درش رو باز کردیم مثل من همینجوری تکون بدید، تخمه کاملا زیر و رو بشه، زیریا بیاد بالا، اونم کاملا بهشون حرارت بخوره. خب تخمه تقریبا میشه گفت حرارت کافی رو خورد. الان بهش نمک و حالا گلپر و چیزایی که لازم داریم رو بهش اضافه میکنیم. یه چند دقیقه هم اونجوری بمونه. برای این مقدار من به اندازه 4 تا قاشق چایخوری کوچیک نمک زدم. باز تمام اینا بستگی به خودتون داره که میخواید حالا پر نمک باشه یا کم نمک باشه. گلپر هم همینجور. اینو که ریختیم بعدا یه هم میزنیم. آب لیمو رو هم که بهش اضافه کردم کاملا همشون خیس شد. دوباره میزنیم تو دستگاه. به اندازه 2-3 دقیقه فکر کنم بمونه کافیه. حالا باز باید چک کنیم ببینیم چه میزان براش کافیه. این از تخمه ما آماده شد. ریختم تو این سینی که یکم خنک بشه. ببینید رنگش به چه صورت تغییر کرده. فقط نباید بذارید این رنگ حالت قهوه‌ای که پیدا کرده خیلی زیاد بشه، چون سریع میسوزه مغز داخلش. من به اندازه فکر کنم 5 دقیقه با دمای 200 درجه گذاشتم. زمانی که آب لیمو حالا اون گلپرینا رو بهش اضافه کردم حرارت خورده، و اینکه باید چند بار تخمه رو هی با کفگیر زیر و رو بکنید. در دستگاه رو بکنید هی این تخمه رو زیر رو کنید که کاملا همشون حرارت بخورن و زود خشک بشن، وگرنه زیریا خیس میمونن روییا میسوزن. این از تخممون که آماده شد. امیدوارم که دوستان درست کنید تو خونه و ازش لذت ببرید. هلند که بودیم من از اونجا یه دونه ماسک زغال خریدم. حالا یادم نمیاد تو ویدیوها نشون دادم یا نه. حالا امروز آوردم میخوام استفاده بکنم، گفتم یه بار دیگه بهتون نشون بدم. ببینید اسمش هم اینجوریه، مارکش کاملا اگه میخواید ببینید
یه دونه فروشگاه نمیدونم کره چینی بود، اسم فروشگاه رو یادم نیست. از اونجا رفتیم شانسی دیدم این ماسکو داره. حالا مدل‌های متفاوت داشت، مثلا رنگاشون هم فرق میکرد، ولی من میخواستم مثلا این ماسک زغال بگیرم. قبلا تقریبا میشه گفت 1-2 سال گذشته آخرین باری که من خرید کردم از این ماسک زغال، البته از این نه، یه مارک دیگه، فروشگاه اکتیوم می آورد، همیشه میرفتم از اون میخریدم. یه مقدار سایزش از این کوچیک‌تر بود، قیمتش هم زیر 2 یورو بود. یعنی خدایی من چند بار تا حالا ماسک زغال خریدم، ایران هم رفتم خریدم، اینجا مارکای متفاوتی هم خریدم، هیچ کدوم به پای اون نمیرسه. اسمش هم یادم نیست که مثلا چه برندی بود، مال کجا بود. هرچی هم دیگه توی این 1 سال و نیم گذشته فروشگاه اکتیو رفتم سر زدم، اصلا دیگه نیورد از اون. تو اتریش، حالا اون شهرهایی که من رفتم فروشگاه اکتیون داشته، تو همه اونا گشتم، حتی تو آلمان گشتم، توی هلند گشتم، اصلا انگار دیگه نمیارن اونو و اینو خریدم. میخوام امروز تستش بکنم. یه تست کوچیک انجام دادم، به نظرم به پای اونی که از اکتیو میخریدم نمیرسه، ولی حالا امروز روی صورتم بذاریم ببینیم چه جوریه. دیگه بالاخره خریدیم، باید استفاده بکنم دیگه. من این توییپشو نزدیک 8 یورو من خریدم. لایه بردار پوست ماسک زغال، کاملا هم گیاهیه. اینجاش هم نوشته وگان، که یعنی از مواد شیمیایی استفاده نشده. حالا دیگه نمیدونم. پشتش هم زده که بذارید روی صورت 20 تا 25 دقیقه بمونه، بعد حالت برقی خوش میشه و کاملا بکنید. پشتش هم عکس داره، هم حالا توضیحات کاملشو زده. حالا بریم تستش بکنیم. از این نمیدونم اینا اسمشون چیه، کاردک، مثل کاردک میمونه دیگه، مخصوص این ماسکای صورت از قبلا داشتیم. اینو من آوردم الان امروز با هم استفاده بکنیم. ماسک زغالا خیلی خوبه. حالا دوستانی که تو اروپا هستن اگه میدونن از این ماسک زغالا با کیفیت بالا تو کدوم فروشگاهی هست که اینجا من میتونم تهیه بکنم، حتما واسم تو کامنت ها بنویسید که من بتونم برم بخرم. از فروشگاه DM هم خرید کردم، اتفاقا یه دونه هست اونجا تو کموده، اونم میزنم یکم حالت مثلا شیشه‌ای پیدا میکنه روی صورت و وقتی میکنی معلومه قدرت زیادی نداره که اون منافذ حالا هرچی مواد توش هست رو بکشه بیرون. زیاد از کیفیتش من راضی نبودم. نه همونجوری توی پشو نمیدونم، شاید 2 بار اگه استفاده کرده باشم همونجوری گذاشتم توی کمو تو همومه. کامل صورتم ماسکو بزنم، میذارم خشک بشه، برمیگردم بهتون میگم که حالا این حالت پاکسازیش وقتی میکنیم به چه صورت بوده، خوب بوده یا نبوده. گفتم که 20 تا 25 دقیقه حداقل باید روی صورت بمونه تا این کاملا خشک بشه. دوستان ماسکمون خشک شد. موقع حرف زدن آدم کاملا متوجه میشه، دهنتو نمیتونی زیاد باز و بسته بکنی. حالا بریم با هم دیگه اینو بکنیم. بعضی جاها که میبینید یه مقدار سخت کنده میشه، سعی کنید پوست صورتتون رو اینجوری با دست نگه دارید که زیاد کشیده نشه پوستتون، یه وقت قرمز بشه حالا یا پوستتون اذیت بشه. کاملا که خوش بشه قشنگ یه دست ورقه‌ای همش کنده میشه. خب وقتی برعکسش بکنید نگاه کنید متوجه میشید که چقدر میشه گفت خوب تمیزش کرده. حالا بعضی جاها که میبینید اینجوری لک مونده یا این قسمت ها خیلی نازک بوده دیگه به هم نچسبیدن، یا اینکه مثل این قسمت بینی من اینجا هنوز خیس بوده و بعد برم صورتم کامل بشورمش. ولی قسمت های اینجا زیر چونم و با این قسمت های روی بینی رو خوب تمیز کرده. از روی خود این ماسک که نگاه میکنی از قسمت پشتش کاملا متوجه میشی. ماسکش خوب بود، خدا رو شکر ارزش داشت. حالا خریدم، من تقریبا سعی کنم در ماه 2 بار حالا شایدم 3 بار استفاده بکنم از این ماسک. ماسکای دیگه هم که اون ماسکای مایع یا ورقه یا دیدید که قبلا فروشگاه DM زیاد خرید کردم، از اونم حالا هر چند وقت یه بار میذارم. برم صورتمو بشورم کاملا تمیز بکنم، یه نرم کنندم بزنم و دیگه تمام میشه.